من امروز میخوام شروع کنم به خواندن یکی از شاهکارهای ادبیات فانتزی، کتاب هابیت. این کتاب داستان ماجراجویی‌های بیلبو بگینز، یک هابیت خونه نشین و ساکت رو روایت میکنه که توسط یک جادوگر به نام گندولف و یک گروه از دورفا به سفری پرخطر و هیجان انگیز دعوت میشه. اونا قصد دارن از یک اژدهای بزرگ به نام اسماک یک گنج بزرگ رو پس بگیرن. تو این سفر بیلبو با دشمنان و دوستای زیادی روبرو میشه و کلی تجربه کسب میکنه که زندگیش رو برای همیشه تغییر میده. پس بیایم با هم همراه باشیم و برای شنیدن و دیدن فصل اول کتاب هابیت آماده شیم. امیدوارم از این ویدیو لذت ببریم و نظراتتون رو توی کامنت برام بنویسیم. حالا بیایم فصل اول رو شروع کنیم. یک روز اسماک پر گرفت و پرواز کرد و آمد جنوب. اولین چیزی که ما از او شنیدیم صدایی بود شبیه صدای تندباد که از شمال می آمد و درخت‌های کاج روی کوه صدای ترق و تروقشان توی باد در آمده بود. بعضی از دورفا که تصادفاً بیرون بودند و از جمله خوشبختانه خود من که در آن روزگار پسر بچه ماجراجویی بودم و همیشه این طرف و آن طرف پرسه می‌زدم و همین جانم را نجات داد. بله، از فاصله دور اژدها را دیدیم که همینطور که روی کوه ما فرود می آمد آتش از او فواره می زد. آن وقت به طرف پایین سرازیر شد و وقتی رسید به بیشه ها یه دفعه همه جا آتش گرفت و سوخت. تا موقع همه ناقوس‌ها توی دره در حال نواختن بودند و همه جنگجوها داشتن سلاح دست می گرفتن. دورفا با عجله از دروازه بیرون زدند ولی اژدها همانجا منتظرشان بود. هیچ کس از آن دروازه جان سالم در نبرد. آب رودخانه بخار شد و به هوا رفت و مه روی دره را پوشاند و اژدها توی مه سرشان نازل شد و بیشتر جنگجوها را کشت. همان قصه غم انگیز همیشگی، ولی با این فرق که توی آن روزگار از این ماجراها خیلی اتفاق می افتاد. آن وقت اژدها برگشت و از دروازه جلویی خزید داخل و تمام تالارها و راهها و تونل‌ها و کوچه ها و سردابه ها، خانه ها و دالان ها را از پاشنه در کرد. بعد از آن هیچ دورفیان داخل زنده نماند و او همه دار و ندار آنها را صاحب شد. احتمالاً از آنجا که عادت اژدها جماعت همین است، همه آنها را از آن داخل یک جا کپه کرده و به جای رخت خواب رویش لمیده. بعدها هر از گاهی از دروازه جلویی بیرون می‌خزید و شبانه به دیل می‌آمد و مردم و مخصوصاً دخترها را برای خوردن می‌دزدید. تا آنکه دیل ویران شد و همه مردم یا کشته شدند یا پا گذاشتن به فرار. این که الان اوضاع آنجا چطور است خبر موثقی ندارم، ولی گمان نمی کنم که امروزه روز از آخر حاشیه شمالی دریاچه لانگ نزدیکتر به کوه کسی زندگی کنه. عده کمی از ما که از بخت خوش بیرون بودیم نشستیم و توی پناهگاه گریه کردیم و اسماک را لعنت و نفرین کردیم و آنجا بودیم که پدر و پدر بزرگم با ریش‌های کز خورده در حالی که اصلا انتظارشان را نداشتیم آمدن پیش ما. خیلی غم زده به نظر می رسیدند، اما حرف زیادی نزدند. وقتی پرسیدم که چطور موفق به فرار شدید گفتن ساکت باش و گفتن که یک روز که وقتش برسد خودم میفهمم. بعد از آنجا رفتیم و مجبور شدیم که معاش خودمان را در گوشه و کنار دنیا در حد مقدور تامین کنیم و غالبا مجبور بودیم به کارهای پستی مثل نعلبندی یا حتی استخراج زغالسنگ از معدن مشغول باشیم. اما هیچ وقت گنج به سرقت رفته خودمان را فراموش نکردیم و حتی همین الان با اینکه باید اعتراف کنم وضع پسندازم خوب است و زیاد دستنگ نیستم، در اینجا دستی به زنجیر طلایی دور گردنش کشید. هنوز تصمیم داریم آن را پس بگیریم و در صورت امکان معنی ناله و نفرین هامان را بر او شیرفهم کنیم. خیلی وقتها تعجب می‌کردم که پدر و پدر بزرگم چطور موفق به فرار شدند. حالا میفهمم لابد یک در مخفی جانبی در کار بوده که فقط خودشان از آن خبر داشتند، ولی اینطور که پیداست نقشه آن را تهیه کرده بودند و من دلم میخواد بدانم که این نقشه چطور افتاده دست گندولف و به من که وارث برحق آنها هستم تحویل نشده. گندولف گفت دست من نیفتاده بلکه آن را به من دادن. فراموش نکرده ای که پدر بزرگ ترور در معادن موریا به دست آزوک گابلین کشته شد. تورین گفت لعنت به اسم او. بله، و ترایم پدرت در 21 آوریل که پنجشنبه گذشته مصادف با 100مین سالگرد این واقعه بود گذاشت و رفت و از آن موقع به بعد دیگر او را ندیدی. تورین گفت درست است.
خب پدرت این را به من داد تا بدهم به تو، اما اگر زمان و روش خاص خودم را برای تحویل انتخاب کردم، با توجه به دردسرهایی که سر پیدا کردنت کشیدم، نمیتوانی گناهش رو بیاندازی کردن من. پدر تو وقتی این کاغذ را داد به من، اسم خودش را فراموش کرده بود و هیچ حرفی هم از تو نزد. پس روی هم رفته فکر میکنم که باید از من تشکر و تقدیر بشود. بفرمایید، اینم از این، گفت و نقشه را داد به تورین. تورین اینجا گفت متوجه نشدم و بیلبو احساس کرد که حرف دل او را زدند. ظاهرا توضیح واضح نبود. گاندولف به صورتی افسرده و عبوس گفت پدر بزرگت قبل از سفر به معادن موریا برای آنکه نقشه در امان باشد آن را به پسرش داد. پدرت بعد از کشته شدن پدر بزرگت با نقشه راه افتاد تا بخت خودش رو محک بزند و کلی ماجرا سرش آمد که بیشترش از نوع ماجراهای ناخوشایند بود، ولی هیچ وقت حتی به نزدیکی کوه هم نرسید. چطور از آنجا سر درآورده بود نمیدانم، ولی او را توی دخمه‌های جادو پیشه پیدا کردم. تورین لرزان پرسید آنجا چه کار داشتی؟ و تمام دورفا به خود لرزیدند. چه کار داشتم؟ مطابق معمول دنبال کشفیات خودم بودم و کار خطرناک و پردردسری بود. حتی من که گندولف باشم فقط توانستم جان خودم را در ببرم. سعی کردم پدرت را نجات بدم، ولی خیلی دیر شده بود. گوش و حواسش را از دست داده بود و تقریبا همه چیز را جز نقشه و کلید فراموش کرده بود. تورین گفت ما مدت‌ها قبل حق گابلین‌های موریا را کف دستشان گذاشتیم. حالا باید فکری هم به حال آن جادو پیشه بکنیم. مزخرف نگو. اون دشمنی است که اگر بشود قدرت همه دورفا را دوباره از گوشه و کنار دنیا دور هم جمع کرد، حریف قدرت او نمی‌شود. تنها آرزویی که پدرت برای تو داشت این بود که نقشه را بخوانی و از کلید استفاده کنی. اگر بتوانی اژدها و کوه را حریف بشوی، شاهکار کردی. بیلبو گفت عرض نکردم و بر حسب تصادف این را با صدای بلند گفت. آنها همه یک دفعه به طرف او برگشتن گفتن چه چیز را؟ و او آنقدر دست و پایش را گم کرد که جواب داد همین چیزی که میخواستم عرض کنم. پرسیدن چی میخوای بگی؟ راستش میخواستم عرض کنم که باید بروید طرف شرق و سر و گوشی آب بدید. هرچه باشد یه در جانبی آنجا هست و خیال میکنم بالاخره اجرای جماعتم بعضی وقتا خوابشون میبره دیگه. ضمانت میدم اگر به اندازه کافی آنجا روی پله در بنشینید بالاخره یه فکر بکری به مغزتان خطور میکنه. راستش ببینید این همه حرف که زدیم برای یک شب خیلی زیاده. میفهمید که منظورم چیست؟ با خواب چطوری؟ پس صبح اول وقت راه افتادن و از این حرفا. قبل از اینکه برید یک صبحانه عالی میدم که نوش جان کنید. تورین گفت لابد میخوای بگویی قبل از اینکه برویم مگر عیار ما تو نیستی؟ مگر قرار نیست رفتن روی پلکان جلوی در نشستن حالا وارد شدن از در پیشکش به عهده تو باشه؟ اما با خواب و صبحانه موافقم. من هر وقت میخوام راه سفر بشم دوست دارم همراه ژامبون صبحانه تخم مرغ بخورم. نیمرو نه آپس. در ضمن یادت باشه که زردش رو هم نزنی. بعد از آن که بقیه تک تک سفارش صبحانهشون را دادن، سفارشی که حتی نکردن یک خواهش میکنم چاشنیام بکنن که این موضوع خیلی به بیلبو برخورد. بلند شدن. هابیت مجبور بود برای همه جا پیدا کند و تمام اتاقهای اضافیش پر شد و روی صندلی‌ها و کاناپه‌ها رخت خواب پهن کرد تا آنکه همه جابجا شدند و او خسته و کوفته در حالی که اصلا احساس خوشبختی نمی‌کرد به رخت خواب کوچکش رفت. عزمش رو جزم کرده بود که صبح زحمت زود بیدار شدن و درست کردن صبحانه کوفتی دیگران رو به خودش نده. خلق و خوی توکوارش پاک رنگ باخته بود و الان دیگر به هیچ وجه اطمینان نداشت که دلش بخواهد صبح زود راهی سفر شود. همانطور که توی رخت خواب دراز کشیده بود هنوز صدای زمزمه تورین را از بهترین اتاق خواب بغلی میشنید. در آن سوی سرمای کوههای مه‌آلود به سوی دخمه‌های عمیق و مغاره‌های کهن رهسپاریم پیش از دمیدن صبح در طلب زری که از آن ماست و دیری از فراموشش کرده ایم. بیلبو همینطور که این صدا توی گوشش طنین مینداخت به خواب رفت و باعث شد که خوابهای آشفته ببینه. مدت زیادی از سپیده صبح گذشته بود که بیدار شد. خب دوستان، اینجا به پایان فصل اول کتاب هابیت رسیدیم. فصل سفر غیرمنتظره. امیدوارم تا اینجا از این روایت لذت برده باشین. در ویدیوهای بعدی میپردازیم به فصل دوم که اسمش از بره بریانی.
خب دوستان، ویدیو امروز ما به پایان رسید، اما این داستان هیجان انگیز ادامه داره، پس ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندین. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین و با صدای منم همراه شده باشین. سایر قسمت‌های فصل یکم تو همین پلیلیست گذاشته میشه. اگه نظر یا پیشنهادی دارین خوشحال میشم توی کامنت بگین. همچنین اگه از ویدیو خوشتون اومده ممنون میشم ویدیو رو لایک کنین و روی دکمه سابسکرایب بزنین و اگه دوست داشتین زنگوله هم بزنین تا به محض اینکه ویدیو جدید منتشر میشه متوجه شید و با هم ادامه داستانو ببینید. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.